سلام دوست من، اینجا پاییز است. پاییز همیشه برای من شبیه یک مکث طلایی بوده، مکثی میان شلوغی ها، میان روزهایی که میدوند و ما جا میمانیم. انگار این فصل می آید که یادمان بیندازد برای عاشق شدن، برای عاشق ماندن باید گاهی ایستاد، باید نگاه کرد، باید شنید. پاییز فصل عاشق‌هایی است که حرفشان را نمی‌زنند، در نگاهشان پیداست، در لبخندهایی که بی صدا می‌نشینند، در دلتنگی‌هایی که وقتی برگ‌ها می‌ریزند بلندتر می‌شوند. شاید برای همین است که می‌گویند پاییز فصل افتادن است، فهمیدن اینکه بعضی آدم‌ها مثل همین برگ‌ها هستند، می‌افتند و دور می‌شوند، ولی اثر رنگیشان تا آخر زمستان روی شاخه دلت می‌ماند. و بعضی‌ها مثل همون درخت‌های مقاومند که می‌دانی هرچه باد بوزد، هرچه روزها سرد شود، باز هم کنار تو خواهند ماند. اگر امروز جایی در این فصل نشسته‌ای و فنجانی چای داغ در دست داری، بگذار اعترافی بکنم. پاییز با تمام خستگیش، با تمام دلتنگی‌هایش فصل خوبی است برای عاشق شدن، برای اینکه قلبت را دوباره رو به زندگی باز کنی. و اگر عاشقی، اگر کسی هست که وقتی کنار تو قدم میزند دنیا آرامتر می شود، به او بگو که پاییز آمده و تو هنوز از دیدنش دلنگرانی، هنوز دوست داری وقتی برگ‌ها میافتند او دستانش را دور زندگیت حلقه کند. میخواهم جمله ای را در گوش تو بگذارم به یادگار بماند. پاییز فصل پایان نیست، فصل شروع آرام چیزهایی است که عمیقند، همانقدر عمیق که عشق.